سلام آقا حمیدرضا. سلام سهیل، خوبی؟ حالت چطوره؟ خوبی؟ مرسی. صبح شما بخیر. قربونت برم، ممنون، مرسی. من انگار واسه برنامه صبحگاهی اخبار پا شدم. 7:30 پا شدم تا تایمم به تو بخوره بتونیم من و تو با هم صحبت بکنیم. ولی تجربه جالبیه. فکر میکنم بذار ببینیم چه جوری میشه، چون اگر من بتونم ریموت با بقیه هم صحبت بکنم درهای زیادی دیگه باز میشه. آره من اینجا استودیو شنوتو هم. خوبی؟ آره و اینجا فقط یه ذره نوره، شاید نورانی، شاید تاریکم، ولی خوبه. چه خبرها؟ من همه چی عالی، من خوبم. ممنون که اومدی تو این پادکست. فکر میکنم که حرف اینا برای گفتن من و تو زیاد داریم، به اضافه این که دیدم که راجب یکی از پادکست هم توییت کرده بودی، گفتم که خفتت هم بچسبم الکی در نری حرفاتو تو توییتر بزنی بری. آره ببین، قبل از اینکه حالا در مورد پادکست قبلی صحبت کنم، یه خاطره از من و خودت بهت بگم وقتی ایران بودی و تو ریحون بودی. عالی، for sure. آره من یادم میاد ما یه مشکل داشتیم که فکر کنم همه استارتاپ‌ها داشتن، این که می‌خواستیم ببینیم که چه کسایی از طریق انالیتیکس می‌خواستیم ببینیم کیا میرن درگاه واقعا پول میدن، و چون توی ایران درگاه یه سایت جداست از سایت خود ایونت خارج میشن، میرن توی یه سایت مثلا بانک، بعد برمیگردن انالیتیکس اینو قاطی میکنه، نمیفهمه که این همون آدمه که رفته و اینا. ما واقعا مثلا 3 ماه روش کلنجار رفتیم، فنی نمیدونم بحث مشهد اینا. من یه 5 دقیقه اومدم بالا چون همسایه بودیم دیگه، ما طبقه 9 بودیم یا 10 بودیم، نمیدونم شما 11 بودین اینا. با پله ها اومدم بالا، یه 5 دقیقه نشستم که گفتی آره یه اکسپشن یا چند تا اکسپشن بعد به انالیتیکس اضافه کنی، بعد کلا مثلا مشکل حل شد. یعنی کل این 3 ماه فنیه رو اگه من زودتر با آدم مثل تو یا افراد دیگه مشورت میکردم خیلی راحت تر بود کارمون. قشنگ این مشکل انالیتیکس رو خیلی راحت 5 دقیقه‌ای حل کردیم. آره به خاطر اینکه همین نکته که خودت داری میگی، اولا که تو ایران از این اکسپشن ها کم نبود، میدونی، یعنی واقعا باید مستر میکردی همه چی رو، و خیلی هم سکیور نبود. چون مثلا به قول تو اگه یادت باشه مثلا تو گوگل انالیتیکس به خاطر اینکه تو همین درگاه رو لیو میدادی از یه سایت دیگه میرفتی یه جای دیگه، تو به هر حال خب گوگل اگزیت پیجاتو بهت میگفت، میدونی، یعنی تو یه سری آمار هم مثلا میگرفتی که کی از کجا اومده کیا به کجا رفتن. خیلی سکیور نبود، ولی موسفید کردنه دیگه. اون اکسپشن هایی که میگی موسفید کردنه. و جالبیش هم میدونید چیه؟ جالبیش اینه که اینو تو هیچ بلاگی هیچ چیزی نمیتونستم یاد بگیرم. یعنی چیزی نبودش که مثلا بخونم یاد بگیرم، باید با یه کسی که توی همین ایران داره کار میکنه صحبت میکردم. ببین و فکر میکنم که یکی از دلایلی که ما خیلی از اکوسیستم یا اکسلراتور یا مثلا از محیطایی که دور هم جمع هستیم صحبت میکنیم، این داینامیک آدماست. یعنی چیزی که خیلی خیلی میس میشه اینه که آقا وقتی یه عده آدم کنار همن خیلی کارا میتونن بکنن. حالا این آدما توی یه ساختمونن دارن با هم یه کار میکنن، اصلا کانسپت اوپن اسپیس و اوپن آفیس همچین چیزیه، کانسپت آواتک همچین چیزیه که اگر مثلا شاید چیزایی مثل آواتک یا ایون یا هم فکر و اینا نبودن، شاید عملا الان این پادکست نبود، شاید الان من و تو با هم دیگه رو نمیشناختیم، خیلی اتفاقا نمیافتاد، میدونی. و به نظر من این تعاملی که آدم ها دارن، اتفاقا حالا راجع به کرونا و ایوند هم میخوام ازت بپرسم که ما هم چون خودمون الان کامل ریموت شدیم میخوام اینو از توش در بیاریم که ببینیم الان واقعا به کدوم سمتی داریم میریم. ولی الان اوضاعتون چطوره حمیدرضا؟ ایوند کلن ایوند ایران وضعیت، و واقعا هم یه مقداری صادق باشه، به خاطر اینکه شما همیشه دیدی مثلا رعایت میکنین، مثلا حواستون هست چی بگین چی نگین. نه رعایت نمی‌کنم. ببین من فکر می‌کنم جالبیه این جریان کرونا از دید من اینه که من چیزی که می‌بینم اینه که ایرانی‌ها همیشه خودشون رو مقایسه می‌کنن. یه عادت بدی داریم که همیشه در حالت مقایسه کردن خودمونیم با مثلا حالا یا آمریکا، کانادا، اروپا اینا. بعد این مریضی کرونا چون همه‌گیر جهانگیره خیلی داینامیک جالبی رو ایجاد کرد تو ایرانی‌ها، چون نمیتونن مثلا بگن که کاش که مثلا ما یه جای دیگه بودیم، چون همه جا همین جوری شده. ولی خب من فکر میکنم که
خیلی دردناکه این، یعنی من فکر میکنم که من خودم پیش بینیم اینه که تبعات این کرونا رو تازه در ماهای آینده خواهیم دید، هنوز درست نرسیده بهمون. و از نظر استارتاپ ها که بعضیا خوب فروختن، مثلا دیجیکالا اینا، فکر میکنم من یه چیزی شنیدم که دیجیکالا توی 2 ماه اول تارگت سالش رو زد، یه هم چیزی. بعضیا خب براشون بد شده، فکر کنم اسنپ تپس اینا براشون یه ذره بد شده باشه. برای ایونت هم جالبیش اینجاست که همه چی الان آنلاینه، خیلی رویدادها آموزشی تر شده، نتورکینگ خیلی کمتره. یعنی مثلا یه رویداد بزرگ 500 نفره 1000 نفره که آدما می اومدن چون بقیه هم بودن و صحبت کنیم و دوستای قدیمی رو ببینی و پارتنرشیپ جدید ببندی و این چیزا دیگه کم نیست تقریبا. همش ورکشاپ مثلا چون 10 نفره 20 نفره 50 نفره است که داره مجازی برگزار میشه. یعنی ما الان داریم رویدادهای وبیناری برگزار میکنیم روی ایونت. الان مثلا روی ایونت برین یه چیزی حدود 600 700 تا ورکشاپ وبیناره در واقع. و جالبیش اینه که حالا آمارم بخوام بگم، داشتم نگاه میکردم دیروز، جالب بود، 10% تعداد بلیط‌ها بیشتر شده. یعنی فکر میکنم یه ذره دسترسی هم بیشتر شده دیگه، چون روی وب که هست دیگه اون مسافتی که باید طی بکنی، حالا چه شهر دیگه ای باشی چه تو تهران باشی، مثلا ساعت کاریت نمیخوره و این چیزا، اینا از بین رفته. ولی مثلا 20% متوسط قیمت بلیط ها اومده پایین تر، یعنی 20%. به خاطر اینه که خب برگزاری رویدادها هم یه ذره ارزون تر شده دیگه. برگزار کننده ها نگران سالن و پذیرایی و این چیزا نیستن، قیمت ها متوسط اومده پایین، دسترسی رفته بالا. به نظرم از یه جهاتی خوبه. خودم واقعا احساس میکنم که میشه از این بحران یه فرصتایی ساخت. یعنی چیز کرد، مثلا یه ابزارهایی بسازیم برای نتورکینگ مجازی که توی بعد از کرونا هم تو رویدادهای حضوری که میاد بتونیم از اون ابزار استفاده کنیم. اینترنتی آدم‌ها همدیگه رو بهتر بشناسن، نتورکینگ انجام بشه. خب پس یه جورایی دارین اسکیل حتی میکنین، به خاطر اینکه قبلا فقط محدود به محیط‌های فیزیکی بودین، اما الان خیلی راحت دیگه دارین آنلاینش میکنین. و همین الان اتفاقی که مثلا بین من و تو هم داره میفته، اینا خیلی اتفاقای جالبی ها. منم باهات موافقم. من احساس میکنم که کرونا با تمام سختی‌ها و دردایی که برای خیلی‌ها داشت، ولی در مجموع یه سری اتفاقی که شاید قرار بود توی یه بازه زمانی 10-15 سال بیفته رو خیلی فست ترکش کرد. یعنی مثلا شرکت‌هایی که یه مقداری حتی نسبت به ریموت شدن باز مثلا از خودشون مقاومت نشون میدادن، کارهایی که مثلا همیشه میشد آنلاین بکنی ولی باز به خاطر کارهای خاصی باز معمل مقاومت میکردن. این اتفاق کرونا باعث شد که یه سری از این اتفاقات خیلی سریعتر بیفته و خب یه سری طولای خیلی جالبم واقعا تونتون به وجود اومد. یعنی مثلا من واقعا خودم شایدم به وبینار علاقه خیلی خاصی پیدا کردم. میدونی، یعنی مثلا این طولا رو که میبینم و مثلا هر بار یه وبیناری وجود داره و بعد این وبینارها هم مارکتینگ طولای خیلی خوبی هستن و هم واقعا ببین ما مثلا داشتیم بحث میکردیم که آفیس رو دوباره برگردونیم، مثلا بیایم کنار هم، حداقل بچه‌ای که تو تیم تورنتو هستیم. بعد آرگومنت من این بود که ببین ما الان بغل هم نشسته باشیم، باز باید این دوتا مانیتورها جلومون باشه، تو رو کامپیوتر خودت، من رو کامپیوتر خودم، اسکرینامون رو باید با هم شیر کنیم. من که با دست نمیتونم رو مانیتور تو دیگه نشون بدم. که البته خب اینم یه مقداری وابسته به اینه که دیده باشی چقدر سافرهای عجیب غریبی اومده. واقعا عوض شده حمیدرضا. یعنی واقعا همین الانی که من الان دارم با تو صحبت میکنم، با 3 سال پیشی که تو ایران داشتیم کار میکردیم، همین الان طول سکم خیلی خیلی عوض شده. و شاید این بحث این که مثلا حالا تو میگی کانادا و نمیدونم امریکا و ایران و اینا رو مقایسش درست نیست. ببین حرف تو خیلی قبول دارم، چون از الان آلردی میدونم چه اتکی میخوای بزنی. خب ولی ببین مقایسه نیست لزوما، ولی یکی داره یه سری چیزا رو میبینه میگه آقا اینجوری هم هستا، اینجوری هم هستا، اینجوری هم میشه. خب بعد که اون کارا رو اونجا انجام بدیم. یعنی خیلی بحث این نیست که مثلا من دارم خیلی از یه جا خوب میگم از یه جا بد دارم میگم، ولی خب مسلما اینجا سرعت استفاده کردن و
ارور کردنت اینجا خیلی سریع‌تره و خب من صرفا دارم سعی میکنم که اینا رو بازگو بکنم، چون همین چیزها رو ما خودمون حالا چجوری مگه میدیدیم؟ از تو یوتیوب و اینترنت میخونیم دیگه، میدونی به هر حال از این ور میاد، میدونی نمیتونی آرگیو بکنی که مثلا گفتنش فایده نداره. حتی حالا نمیدونم، تو هم خودت کورک میفهم ران که اگه آرگیوی تو هم همینه، میدونی شاید مثلا من الان یه مقداری دارم بد برداشت میشم راجع به این بحث مهاجرته، حالا میدونی نمیدونم تو هم نظرت همینه؟ آره ببین در مورد اینکه ابزارهای دوران کرونا داره زیادتر میشه و اینکه تیم‌ها ریموت میشن و میتونن کار کنن، کاملا موافقم. فکر میکنم واقعا ولی یه چیزی که این وسط از دست دادیم اون حالت تیم بودن و کالچر و دوستی و صمیمی که مثلا یه ذره لازمه دیگه. یعنی شاید بعضی موقع هم کانتر پروداکتیو باشه، یعنی مثلا باعث بشه که کار یه ذره کنتر بره اگه مثلا دو نفر مثلا با هم دعواشون بشه یا دوستیشون از یه مرحله بالاتر بره یا چیزای دیگه. ولی خب اون از دست دادیم یه ذره. مثلا تو رویدادم همین جوریه، یعنی الان که خیلی داره وبینار برگزار میشه احساس میکنم که نتورکینگ به هر حال نمیدونم به خاطر انسان مثلا رو در رو دوست داره. مثلا ما الان رو در روی هم دیگه نشستیم دیگه، پای تلفن که نیستیم. یه ذره اون زبان بدن رو در رویه خیلی کمک میکنه که خیلی چیزا جور بشه. و با اینکه اعتقاد دارم به ابزار آنلاین، ولی واقعا فکر میکنم که بعد از اینکه کرونا تمام بشه رویدادهای حضوری با اون مخصوصا اون کنفرانس هایی که نتورکینگ هم جزو میشنشون بوده همیشه با شور و شوق قبلی برمیگردن، حتی بیشتر. یعنی فکر نمی کنم که مثلا نمیدونم کنفرانس های بزرگ جهانی، چه میدونم لاوه به چیزای مختلفی که داریم، موبایل کانگرس و این چیزا بعد از کرونا هم برمیگردن به حالت سابقشون. ممکنه یه ابزارهای جدیدی هم توشون داشته باشن که بشه مثلا مجازی هم اینا رو شرکت کرد، از کشورهای دیگه هم باشه. ولی واقعا اعتقاد دارم که رو در رو انسان‌ها ارتباط بهتر برقرار، عمیق‌تری برقرار. ببین در این که شکی نیست، ولی من میتونم یه چند تا تجربه هم باهات به اشتراک بذارم، چون به نظر من برای بعضی کارا و ببین به احساس کنم استریم لاین شده کارهایی که میشه حضوری کرد و کارهایی که میشه حضوری هم نکرد. حالا الان که ما داریم از سر یه سری محدودیت ها این کارو میکنیم، ولی احساس میکنم بعد از این تقسیم کاره انجام شده. ببین یه چند تا مثال برات بزنم. ببین تو وقتی این اتفاقو من حالا فکر کنم تو هم حتما این تجربه رو داشتی، فکر کنم خیلی هم که دارن مثلا گوش میکنن این احساسو بکنن. ببین ما وقتی که حضوری هستیم به واسطه این که داریم روی این قضیه حساب باز میکنیم که من حالا صبح میرم آفیس بچه‌ها رو میبینم، حالا اونجا با هم صحبت میکنیم، خیلی از پروسس ها مشخص نیست، به اصطلاح همون فله‌ایه، میدونی؟ یعنی پا میشیم مثلا میریم آفیس چون میدونی قراره بچه‌ها رو ببینی، چون میدونی قراره با هم دیسکاس کنیم، چون میدونی با قراره بزنیم سر کله هم دیگه. ولی وقتی این چند ساعت ازت میگیرن، ببین ما الان مثلا سر چای به خودمون ما به خاطر این قضیه مجبور شدیم همه چی رو براش پروسس بنویسیم، میدونی؟ یعنی مثلا وقتی میتینگ میذاریم، میتینگ چه ساعتی با زوم تشکیل میشه، اجندای میتینگ چیه، وقتی توی اجندا داری صحبت میکنیم. مثلا ما یه تول خیلی جالبی که استفاده میکنیم، من خیلی باش حال میکنم و اینا همه به هم اینترکانکتده، مثلا نویگیتوره که تو نویگیتور هر بار که مثلا یه گوگل کلندر لینک میسازی که اتوماتیک زوم لینکت هم جنریت میشه، اتوماتیک لینک نویگیتورت هم جنریت میشه، بعد به تمام اتندیا ایمیل میره که آقا برای میتینگ فردا باید پریپر شین. بعد شروع میکنه بهت فیلد دادن که آقا شما مثلا میتونی فردا بگی آقا من میخوام راجع به این موضوع برین استورمینگ صحبت کنم، انقدر تایم بهش میدی، من میخوام راجع به این موضوع صحبت کنم، میتونی موضوع قدیم رو ریویزیت بکنی، میتونی بعضی از موضوعا رو مارک از ریزالو بکنی و این باعث شده که میدونی حالا شاید بعداً تو میتونی اینا رو تو ریل لایفت هم اپلای بکنی ها. ولی منظورم اینه که این باعث شد که مثلا بعضی از پروسسات خیلی مجبور بشی همه اینا رو بنویسی و اینا رو اجرا بکنی، در صورتی که اگر مثلا کرونا نبود یا مثلا مجبور بودی همدیگه رو تو آفیس ببینین، همیشه یه ناظر جلسه و نمیدونم چند تا بچه‌ها دور هم جمع میشن و مینویسی و یه داد و بیدادی میکردی. ولی الان به خاطر این مجبور شدی همه اینا رو پروسساشو بنویسی، چون یه جمله معروفی هم هست دیگه توی مثلا بین انجینیرها و مهندسا اینجوری که
if it goes wrong or if it can go wrong it will go wrong. میدونی یعنی اگه واقعا اگه امکان این وجود داره که یه اتفاقی مثلا اشتباه توش انجام بشه، مطمئن باش که اون اشتباه اتفاق میفته. واسه همین تو مجبوری پروسس‌هاتو طوری بنویسی که مطمئن باشی هیچ اتفاق خاصی توش نمیفته. یا مثلا و طولام واقعا آخه ببین طولای جذابی شده. مثلا با فیگما تو میتونی با هم دیگه دیزاین بکنیم. میدونی پیر پروگرامینگ ها واقعا دیگه اصلا یه چیز دو تا کرسر موس داری و میدونی و برای این چیزا خیلی خوبه. ولی کاملا حرفت هم قبول دارم که به هر حال اون ریلیشنشیپ و اون فیس تو فیسه به هر حال خیلی مهمه، اون بادی لنگویج، اون تونه. و واسه همین ما خیلی کارا هم داریم سعی می‌کنیم ایمیل نکنیم، چون تو ایران هم اگه یاد باشه همیشه اگه چیزی رو مینوشتی ایمیل میزدی بعد برداشت میشد، میدونی. و همیشه مثلا تلاش بر این بود که تکست نزنی، زنگ نزنی. الان این بحثه که هم راه افتاده که آقا این موضوعاتو تو تلگرام واتساپ نگین، میدونی. و واقعا خنده داره. همین رضا من نمیدونم مثلا اینا چیزاییه که شاید تو میگفتی سوال اومد ایران و یه مقداری مثلا از این موضوع، چون من آدم قرقرویی هستم، میدونی. چی در مورد توییت ها میگی؟ نه کلا، ولی خب توییت هم خب تو مثلا که حرفتو کامل مثلا توی توییت داشتم مثلا ریویوت میکردم که ببینم چی گفتی که بتونم خفتتو بچسبم اینجا. مثلا یه موردت اینطوری بود که چون فکر کنم اولیشو دیده بودی که با محسن بود که مثلا راجبه این موضوع صحبت کرده بودی که خب چون مثلا من یه مقداری هم تو توییتر قور زدم و همیشه زمان مثلا محکوم کرده بودم و راجع به مشکلات خودم صحبت نکردم، این بود که من خودم رو بی تقصیر دیدم تو تمام اشتباهاتی که به وجود اومده و ربطش دادم به همه. که حرفت کاملا هم درسته، ولی من نکتم هم این بود که آخه مثلا من بیام بگم همش تقصیر من بود که چی یا من اشتباهام اینطوری بود که چی. ولی میتونیم راجعش صحبت بکنیم، اتفاقا بعدم نمیاد راجعش صحبت بکنیم. من نکته‌ای که میدونی مثلا فکر میکنم، البته من ماهی رو گوش ندادم هنوز، یعنی پادکستتون رو با ماهی نگاه نکردم. ماهیرم خیلی دوست دارم، اونم کارآفرینه، تو هم کارآفرینی، هممون زجر شروع کردن یه بیزنس و تمام اتفاقایی که میفته و اینا رو همه رو کشیدیم. ولی خب میدونی من احساس میکنم که قور زدن نداره، یعنی اینکه آدم بگه که اکوسیستم هوامو نداشت، سراوا هوامو نداشت، معاونت علمی هوامو نداشت، این چیزا چون اونا که از ما نخواستن بیایم کارآفرین بشیم که یعنی اگر ایران گفته بود که آقای سهیل مثلا حمید رضا ماهی بیاین تو رو خدا یک کسب و کار شروع کنین، معاونت علمی هم 100% کمکت میکنه، بعد اون وقت آدم وقتی که نتونست معاونت علمی کمک کنه میاد میگه که آقا تقصیر، یعنی چه میدونم نه که تقصیره، ولی خب مثلا معاونت علمی کارشو نکرد، ولی خب ما خودمون تصمیم گرفتیم تو این شرایط شروع کنیم یک کسب و کاری رو، درسته؟ خب من کاملا با حرفت موافقم، ولی آیا به نظرت این دلیل میشه که راجبش اعتراض نکنیم یا صداشو بلند نکنیم؟ مثل همین قضیه تجاوز است که آقا گفتن تجاوز مگه چه فایده داره، ولی دیدیم میتو چی کار کرد. و خب به هر حال ببین من اتفاقا میدونی که دلیل این پادکست چیه حمید رضا؟ من واقعا دوست نداشتم که آدم وکالی باشم و راجع به مثلا موضوع حرف بزنم یا مثلا یه تیپ شویی بسازیم که مثلا با آدم‌ها صحبت کنیم، ولی احساس کردم مجوریتی آدمایی که حرف برای گفتن دارن سایلنتن، میدونی، و بقیه که حرفی برای گفتن ندارن دارن حرف میزنن و چون یه جامعه خیلی کوچیکی هم هستن، ولی خب چون فقط اونا دارن حرف میزنن صداشون شنیده میشه و موضوعا رو دارن عوض میکنن. و من هدفم بیشتر از این بود که بیایم حرف بزنیم، چون دیدی هر چی هی وایستر هم میشی، ساکت‌تر میشی، بیشتر گوش میکنی، خب این خوبه، ولی خب از اون ور حرف هم نمیزنیم، میدونی. یعنی مثلا به نظر من به هر حال آره شاید فایده نداشته باشه قور زدن، ولی باید بیای مثلا راجع به موضوعای مختلف صحبت بکنی، راجع به اشتباه صحبت بکنی که هم برای بقیه. حرفت کاملا درسته، یعنی قور زدن که همه حق دارن قور بزنن، منم خیلی قور دارم خب و میزنم، ولی چیزی که بیگ پیکچر تر میبینم، یعنی پرسپکتیوی که من دارم اینه که ما اون سال 90 91 92 که این موج استارتاپی داشت شروع میشد و استارتاپ ویکند و بیزنس مدل کنوس تازه فهمیدیم چیه و داشتیم کتاب میخوندیم و اینا، قبل از اصلا آواتک یا همون مثلا سال اول آواتک اینا،
این چیزها رو ما از خارج از ایران گرفتیم، درسته؟ این مثلا بیزنس مدل کانوس رو گرفتیم، اینکه استارتاپ و مثلا بیزنس لین استارتاپ و مفاهیمش و مفاهیم لین و اینا رو گرفته بودیم. بعد کنارش که این مفاهیم رو گرفتیم یه ذره کندو اتیتود خارجی ها رو هم گرفتیم که اپتیمیستیم، میتونیم. البته اینا همش متقارن شد با این که مثلا دولت روحانی داشت میومد و برجام، همون چیزایی که محسن هم صحبت کرد در موردش، که اون موقع یه ذره امید به آینده بیشتر بود و اصولا کارآفرینام آدمای امیدوارین و این کندو اتیتودشون هم بود. یعنی من یادم میاد سالای 91 92 93 کسی صحبت از مهاجرت نمی‌کرد. درسته؟ و همه داشتن برمیگشتن. تو برگشتی، مثلا یه چند نفر دیگه هم داشتن برمیگشتن. اصلا داشت مثلا تو این دنیای کوچیک خودمون داشت مهاجرت معکوس اتفاق میافتاد. آره دقیقاً. تو این سالهای مثلا 2-3 سال گذشته یه ذره خب وضعیت خیلی خراب شد، برجام پاره شد، دولت مثلا کلی مشکلات و نمیدونم از نظر مالی و سیاسی و تحریم و غیره و این چیزا، داریم برمیگردیم، داریم ریگرس میکنیم به حالت طبیعی ایرانیا که حالت طبیعی ایرانیا به نظرم قرو هیچ کاری نکردن. بای دیفالت قره و بای دیفالت اینه که من وظیفه خاصی ندارم، من تقصیری ندارم، اینا داره به من تحمیل میشه و از نظر تاریخی هم درسته، خیلی غلط نیست. یعنی خب ما هم از نظر جغرافیایی و تاریخی و اینا یه ذره هی بهمون تحمیل شده، نمیدونم انگلیسا و نمیدونم پرتغالیا و چه میدونم مغولا و چیزای دیگه، هی این فرهنگ بوده. ولی خب من حیفی که میبینم اینه که ما یه 2-3 سال اون اتیتود آقا دست منه، اگه من میخوام عوض بشه، میخوام برم جلو، خودم و بعد به خودم نگاه کنم و اینا، خورده این داره میره و حیفه. یعنی مثلا من دوست داشتم، یعنی من ایونت چه میدونم 2 سال دیگه شکست میخوره، با سر میخوره زمین. خب من میام میگم که چی شد، من میام میگم که آقا مثلا من اینجا تصمیم اشتباه گرفتم، این در ضمن اینجا مثلا سرمایه گذارمون کمکمون نکرد، در اینجا مثلا معاونت علمی فلان نکرد. یعنی آدم که بعد بگه همه چی رو، ولی خب این که ما آخر عاقبتمون دست خودمونه خیلی چیز جالبی بودش که من خیلی تجربهش کردم. یعنی نمیدونم میدونی دیگه، من خودم مثلا 9 سال نیویورک بودم، 5 سال کانادا بودم، وقتی که برگشتم ایران مثلا نصف عمرم اونور بودم و جالبیش اینه که آمریکایی‌ها جایی برای مهاجرت ندارن. یعنی مثلا وقتی وضعیت آمریکا خراب میشه، البته به شوخی میگن ما میریم کانادا و اینا، مثلا اون دموکراتاشون، ولی خب جایی برای مثلا رفتن ندارن که اوضاعشون رو بهتر کنن، مجبورن که مثلا خودشون درست کنن دیگه، اعتراض هم میکنن، قرم میزنن، ولی خب در نهایت یه ذره البته ببین اولا که واقعا کانادا دارن میان، به خاطر اینکه الان ترامپ که H1B ویزاشون رو تمدید نکرده برای خیلیا. ما الان اتفاقا یکی از موقعیت‌های جذابی که داریم برای ترامپ تو کانادا هایر می‌کنیم از آمریکاییایی که H1B ویزا دارن، H1B ویزاشون رو دیگه تمدید نمی‌کنن، هیچ راهی جز اومدن به کانادا هم اتفاقا ندارن. خب این یه مورد. بعد ولی همین رضایی هم در نظر بگیر، راجع به یه کشور 350 میلیونی داریم صحبت می‌کنیم که هر ایالتش یه کشوره، میدونی، و قوانین خاص خودشو داره. داری می‌بینی دیگه الان ایلان ماسک با تسلاش مثلا کالیفرنیا باش راه نمیاد، جمع میکنه میره تگزاس. یعنی در قالب یک کشور قوانین مختلف دارن و همه رو دارن یعنی یه تست انوایرمنت خیلی جذابی توش داره. کاملا حرف درسته، ولی مثلا با آدما که صحبت میکنی، خب حالا میدونم که شرکت ها مهاجرت میکنن، کسایی که نمیتونن سیتیزن بشن مجبورن برن کانادا، اینا حرفات کاملا درسته، ولی با آدما که اینتراکشن داری، یا اصلا خودت با کانادایی که اینتراکشن داری، اگه وضع خراب بشه، که البته بعد خیلی وضع خراب بشه که اصلا به ذهنشون برسه، ولی به فکر اینکه برم نیستن. یعنی مثلا منم یه همچین اتیتودی رو برای خودم انتخاب کردم، میدونی، یعنی برای من از همون اولش اینجوری بودش که بعد یه مسئله دیگه هم که هست اینه که خب من خیلی کشورهای مختلف هی رفتم، دست خودم نبوده، بابام گوشمو گرفته برده این ور اون ور. الان یه ذره تو این فازم که میخوام مثلا یه جا 20 سال 30 سال بمونم و آره. ببین البته همین بذار من موضعمو مشخص کنم. ببین رفتنه، ببین من احساس میکنم ما یه مقداری خیلی غیرتی داریم به قضیه نگاه میکنیم. ببین رفتنه مثل برای من مثل
از بارسلونا رفتن لیورپول، میدونی مثلا، یعنی انگار مثلا همین الان هم خب به هر حال مثلا بیا دیگه الان چمپیونز لیگ هم داشتیم، مثلا مسی هم که ترکوندنشون و مسی جاشو میخواد عوض کنه، فاز نمیگیره که آقا من بارسلونا رو میخوام فیکس بکنم. به هر حال مشکل منیجمنت دارن، مشکل داستانهای دیگه دارن و توی ام بی ای هم این اتفاق میفته. یعنی برای من برای من خودم به عنوان یه بازیکن میبینم که دارم تو تیم‌های مختلف دارم بازی میکنم. یعنی من اتفاقا سوالم از شما اینه که شما چرا انقدر پس فاز مثلا یه چیزی گرفتین انگار مثلا ارث بابامونه مثلا نمیخوایم بلش کنیم. یعنی من یعنی منظورم این نیست، منظورم اینه که دیده اینجوریه. دید من اینه دید بازیکنی میمونه که میخواد بره تو لیگ‌های مختلف بازی کنه. چرا قفل باید بکنیم توی لیگ بمونیم؟ سردار آزمون الان بیا نگاه بکن، اون از وضعش وقتی ایران بازی میکنه مثلا باورم نمیشه، ولی یه از بازی ایران که میاد بیرون میشه آقای گل واسه ما مثلا. میدونی خب به لیگ خیلی مربوط میشه دیگه. منم بهش اینجوری نگاه میکنم. آره ببین آره ولی خب نمیدونم چجور مثالت، کاملا مثال تو میفهمم و منم خب شاید توی ایران وقتی که مثال فوتبال رو میزنی منم شاید فکر شرکت رو بزنم. یعنی اگر چه حالا ایونت که خودم فاوندرشم ولی مثلا قبلا که توی شرکتی بودم با هم بد رفتاری میشد، خب میرفتم یه شرکت دیگه. یعنی آدم خودش شخصی انتخاب میکنه که اون ارقش به چیه. مثلا تو هیچ وقت خانواده‌تو که ول نمیکنی که مثلا اگه خانواده‌ت باهات بد رفتاری کنه میگی که وا نمیخوام مثلا برم میرم یه خانواده دیگه. آخه ولی نکردیم، ولی الان کردیم. یعنی در اون اسکیلی که تو داری میگی کردیم. من الان خواهرم یه کشور دیگه است، مادرم یه کشور دیگه است، منم اینجام، ولی همدیگه رو ول که نکردیم. ولی در عمل این اتفاق افتاده. میدونی؟ ببین میفهمم چی میگی. ارقت هم کاملا قابل تقدیره، منم آخه دارم. ولی ببین همین بحث که گفتم، من به نظرم بذار اینم بگم سهیل. ببین من به نظرم حالا مثال مسی هم زدی، ولی مسی هم که هیچ وقت جایی نمیره چون هیچکی نمیتونه ویج هفتگیشو بده پرداخت کنه و میمونه. بارسلونا هم سعی میکنه درست کنه. یعنی مثالی که زدی رو که اولا چیز کنه، اولا که پس بیا وقتی مسی رفت همدیگه رو ببینیم. بعد چرا ولی اتفاق خوب خیلی میفته. امکان نداره. رونالدو مگه نرفت یوونتوس؟ رونالدو ارق نداره چیزه. ولی ببین من دارم میگم که من اصلا ببین تو لیگ، من تو ایران تو لیگ، ببین برای من لیگ استارتاپ هاست. میدونی اینجوری بذات بگم، توی ایران لیگ تو لیگ نیستی اصلا. میدونی من میخوام بیام با زندسک و دراپ باکس و سیلز فورس بازی کنم. میدونی من نمیخوام با کمپانی توی ایران بازی کنم. برای من لیگ است. ببین یعنی تیپ مشکلاتی که تو زندگیم دارم انتخاب میکنم و الان راجعش هم اگه بخوای صحبت میکنیم یعنی من نکتم اینه که اتفاقا حالا بعداً بیایم بگیم چرا ایران نه. ببین ایران، من اگه مشکلی بود که واقعا احساس میکردم دارم وقتمو برای یه موضوعی میذارم که حاضرم براش انرژی بذارم، این کارو میکردم. الان حالا با هم صحبت میکنیم راجبش، ولی من نمیخوام زندگیمو بذارم برای اینکه سرعت اینترنت کمه. میدونی من این جنگ من نیست. That's not my war. میدونی جنگ من این نیست که مثلا برم با اداره مالیات بحث بکنم. اینا جنگای من نیست. به اضافه این که اصلا کیفیت کارهایی هم که ما تو ایران داریم میکنیم، ببین ما یه مقداری بیا خودمونم به عنوان انترپرنورشیپ و اینا گول نزنیم. اون استارتاپی که همه ماها امثال من و تو و خیلی دیگه بهش علاقه‌مندیم، بهش پیدا کردیم، بچگی با دیدن کمپانیایی مثل یاهو و نمیدونم mpt.com و اسپاتیفای و اینا بوده. This is not what we are doing in Iran. میدونی من خیلی شاید تلخ اینو بهت بگم، ولی این اون نیست. ببین من الان سایز کاری که من اینجا دارم مثلا میکنم با 3 سال از زندگیمو تو ایران گذاشتم خیلی متفاوته و اسکیلش هم خیلی متفاوته. یعنی ماها مثلا حالا چون اومدیم سایت، ببین سفارش آنلاین غذای ایران با اوبریتس اینا اصلا شبیه هم نیستن. یعنی شوخیش هم که این دوتا شبیه هم به نظر من زشته. میدونی ایوند رو با تیکت مستر نمیتونیم مقایسه بکنیم. ماها در همون حد شرکت‌های پست و شرکت‌های کوچیکیم تو ایران که فقط یکم با تکنولوژی یه وبسایت برای ساختیم. That's how I see it. That's not that startup. اون استارتاپی که من و تو ازش داریم صحبت میکنیم و هی میچسبونیش به اسم خودمون. I don't think we are that. من فکر نمی کنم الوپیک و نمیدونم شرکت‌های دیگه اونقدر شرکت‌هایی مثلا و آخرش لاجستیک بین الوپیک و پیشتاز به نظر من هیچ فرقی نیست جز این که فقط یه سافر دارن و تقصیر اونا نیست. کشوره انقدر سایزش کوچیکه. ببین حرفات که اشتباه نیست. خب یعنی من که نمیگم من که حرفم این نیستش که مثلا نه ما خفن‌تر از سیلیکون ولییم.
خب یعنی آرگومنت که نمیتونه این باشه اصلا، اگرم بفرضم تو ذهنم این باشه. من میگم که اینجا من شخصا، حالا نه همه، من احساس میکنم که میتونم این فرصت رو دارم که یه چیزی بسازم و لازمه که جاهای مختلف هم چیزهای مختلف ساخته بشه. یعنی اینکه هممون حالا مثال فوتبال که زدیم، یه مثال مثلا بزنم. خیلی مقاله من خوندم در مورد این که مثلا یه کشوری تو آفریقا یا مثلا بلژیک، اینا از 20 سال پیش شروع کردن این کلاسای ورزشی فوتبال رو تو رده های مثلا 5-6 ساله میذارن که بعدا اینا 20 سالشون که میشه مثلا میشن اون گلدن جنریشنی که مثلا بلژیک هست که مثلا حالا جالبه بدونی همه دنیا اینجوریه، NBA هم اینطوریه. یعنی تو بسکتبال هم بچه‌ها رو خیلی دقت میکنن که تو نیمه اول بذارن کالج وقتی بچه 9 سالشه یا 10 سالشه که بتونه بخوره به سیزن‌های هاکی، بخوره به سیزن‌های مثلا ساکر. ولی مال ما کتاب مالکوم گلدول. آفرین. ببین ولی میدونی مسئله چیه؟ مسئله این نیستش که مثلا اون کسی که تو نیجریه هست نمیگه بابا اصلا مثلا نیجریه فایده ای نداره، خب بریم بلندشیم بریم برای تیم مثلا فرانسه بازی کنیم. یعنی خب شروع میکنه ساختن دیگه. این که الان در مقایسه با کشورهای دیگه یه چیزی ممکنه اینجا عقب باشه، دلیل بر این که نمیتونه در آینده بهتر باشه نیست. آره ولی دلیل مهاجرت ما هم اینا نبوده. تو به خاطر اینکه بیس دیفالت رو داری بر این میذاری که چرا به خاطر مشکلات داری میری. من اصلا بیس رفتن ما اینطوریه که کار دیگه اصلا می‌خواستیم بکنیم، دوست داشتیم یه کار دیگه بکنیم. من مشکلی با این که شما مهاجرت کردین نکنه. من دارم دیدگاه خودمو میگم که مثلا من چرا نمیرم، میدونی؟ یعنی من فکر میکنم که مثلا من یه چند تا مقاله هم خوندم در مورد اسم این شرکت رو الان یادم نیست، شرکتی که مثلا 40 سال پیش شروع کرد توی سیلیکون ولی که ترانس کانداکتور چی میساختن، کانداکتور میساختن، چیپ میساختن. اینا شروع کردن مثلا وی سی ساختن و چیزینا که بعد از توش یه نسلی در اومد که بعد اونا روی چه میدونم اون استارتاپ‌های اولیه و یاهو و ایبی و این چیزا سرمایه گذاری کردن. یعنی یعنی من اون برام جذابه اون، و ما الان سر اون چهارراهی قرار داریم که میتونیم مثلا یه چیزی بسازیم که بعداً مثلا چه میدونم 20 سال دیگه بگن که چه میدونم دیجی کالا، کافه بازار، مثلا الان دیدی کافه بازار داره زرپ شرکت استارتاپ میزنه مثلا چیزی نه. من به نظرم واقعا یه تاثیر خیلی بزرگی تو 20 سال آینده داره. یعنی مثلا 20 سال دیگه میتونی نگاه کنی بگی که این شرکتایی که مثلا کافه بازار ساخته اینا بعدن خودشون مدیر عاملاشون رفتن اینوستور شدن، اونا رفتن، یعنی همینجوری زنجیره‌ای میاد پایین. یعنی این که من برم بذار مثال ورزشیمونو که بزنیم، من دوست ندارم برم توی تیمی که ساخته شده که بعد بازی کنم. من دوست دارم اون تیمی که مثلا توی رده مثلا لیگ 2 انگلیسه برم شروع کنم اونجا، سال دیگه بیایم بریم رده بالاتر، سال دیگه بیایم بریم بالاتر، یه روزی برسیم به پریمیر لیگ. خیلی شوق و ذوقش به نظر من خیلی بهتره و یه چیزی آدم احساس میکنه ساخته تا اینکه مثلا منتقل کنم خودمو به مثلا منچستر یونایتد هر سال مثلا چیز ببرم مثلا. یعنی طرز دید فرقش اینه، وگرنه من مشکلی با این که مثلا مهاجرت و اینا بشه ندارم و میفهمم که کلا آدما دوست دارن، ولی فکر میکنم که این دید منم جایی گفته نمیشه. یعنی اینکه بسازیم و اینا هیچکی صحبت ساختن و اینا تقریبا نیست. اون سالهای اول استارتاپی بود، یعنی هممون یه ذره امید داشت. همین که مثلا هممون یه دفتره هستیم مالیاتمون رو پرداخت میکنیم چه همین چیزا همش بر اساس این بودش که آقا ما مثلا داریم یه چیزی میسازیم که درسته، توش دروغ نیست، نمیدونم توش کلاهبرداری نیست. ولی خب کم کم این تیکش داره از بین میره دیگه. خب پس بذار یه سوال ازت بپرسم. ببین کاملا باهات موافقم. من فکر نکنم من و تو هم تو دو تا پوزیشن مختلفیم که مثلا تو جزء اون افرادی هستی که داری پروموت میکنی موندن، من جزء اون از افرادی هستم که دارم پروموت رفتن. منم اومدم برگشتم، میدونید، و خیلی از آدمای دیگه، و این پروسه هم هی ادامه دارد. یعنی میریم میایم دوباره هم شاید برگردیم. الان اگه بخوای آنست باشی شرایط الان چجوری میبینی حمیدرضا الان تو ایران؟ تو خب خیلی آدمی هستی که یکی از چیزایی که من راجع به تو دوست دارم کاراکترت با بیزینست در حقیقت الایند. یعنی همون آدمی که دوست داره آدما رو جمع بکنه، آدما رو دور هم بیاره، ایونت درست بکنه،
همون شخصیت ایوند رو درست کرده و به نظر من این تیپ کاراکتر از آدما بهترین انترپرنور هستن. یعنی فقط صرفا یه کاری رو به خاطر یه بیزنس آیدیا نکردن، بلکه اون کاراکتر رو تو خودشون دارن و دارن از طریق تکنولوژی منیفستش میکنن. ولی اگه الان واقعا بخوای مثلا شرایط ایران و بعد از این داستانهای حالا کرونا بود، بحث اقتصاد بود و تو با استارتاپ‌های خیلی زیادی در ارتباطی، خیلی ها رو میبینی، و از الان چجوریه؟ ببین از نظر مثلا چند تا لایه داره دیگه، مثلا اکوسیستم. حالا اکوسیستم این یه لایه اکوسیستم شتاب هم، این دهنده کلمه اکوسیستم میگی آدم من یاد دریا و نمیدونم جنگل و اینا میافتم. کلا 50 تا استارتاپ بودیم کنار هم. به نظرم کلمه خوبیه، چون مثلا وقتی میگیم اکوسیستم منظور دولت و اینا هم هست. یعنی مثلا یه مصاحبه خوندم، یه نفر میگفت تو اکوسیستم دولت نباید باشه. خب یعنی چی؟ خب ربط داره دیگه، یعنی وگرنه نمیدونم اجزای مختلف داره. به نظر من اون قسمتی که مربوط به خیلی سید استیج شتاب دهنده و کوورکینگ اسپیس و اینا که خودت هم میتونی حدس بزنی خیلی چیز که افت کردن، یعنی شتاب دهنده خیلی زیاد بود. هیچ وقت اون ریاضی چه میدونم 5 میلیون 15 میلیون میدم، 5 میلیون میدم 15% میگیرم، هیچ وقت درست کار نکرده از همون روز اول. شاید مثلا برای چند تا از استارتاپایی که تو آواتک بودن خوب در اومد، ولی اکثرا به ضررشون شد و بعداً هم هیچ استارتاپ خیلی خوبی از شتاب دهنده ها بیرون نیامد. یه اشتباهی که من فکر میکنم الان شتاب دهنده ها دارن میکنن اینه که تایم لیمیت روی استارتاپ ها نمیذارن. همینجوری استارتاپ میاد تو اون شتاب دهنده عملا میمونه 2-3 سال، هیچ وقت هم لازم نیست هیچ رونیوی نشون بده. مثل این بچه‌ها که خونه میمونن مثلا 40 سالشونه تو بیسمنت ماما باباشون. آره ما این اصطلاح اینجا داریم، بهش میگیم ریتایرمنت هاوس. آره و مثلا یه ذره بعد اون ریاضیشون رو بعد درست کنن، یه ذره این بندازن بیرون بچه‌ها رو، یعنی مثلا بیا 6 ماه مثلا بگیر بعد برو بیرون. ویسیا خیلی کم شدن، خیلی حالت فریزن. سراوا واقعا به نظرم یکی از تراژدیاست که نتونست اون فعالیتش رو ادامه بده اونجوری که داشت میزد. حالا نمیدونم بیشترش تصمیم خودش بود که نمیخواست یا فشار آوردن یا از نظر سرمایه نتونست، نمیدونم. ولی واقعا من فکر کنم خیلی در جریان باشی راجع به اینا. من کم در جریانم، یه ذرم خیلی رومر خوشم، خیلی چی میشه رومر بفرستی، خیلی خوشم نمیاد چون موثق نیست. آدم یه فکرایی میکنه که احتمالاً درست است ولی خب یه چیزی هم که واقعا هستش اینه که من واقعا سراوا رو هر جا میبینم بعد میگن پشتش دفاع میکنم از سراوا. من خیلی تجربه خوبی داشتم باهاشون و واقعا فکر میکنم که منم خیلی تجربه خوبی خیلی کمک کردن تو اون سالها که اون استارتاپ‌های راوند اول و راوند دوم اینا برن جلو. خیلی هم قراردادشون هم خیلی انترپرنور فرندلی بود. الان مثلا من بعد از سراوا هم با جاهای دیگه اینوست گرفتم و خب نه اونقدری که سراوا فرندلی بود نیست. به هر حال ویسی‌ها یه ذره کمتر شدن و اون لایه‌ای که خودم جزوش هستم که کارآفریناست واقعا خیلی چیز شده دیگه، خیلی زدیم تو خاکی. یعنی قشنگ همه مایوس، همه حالت گریه، حالت نمیدونم طلبکار. این خیلی بده. یعنی یه چیزی که من فکر میکنم خودم میتونم و یکی از دلایلی هم که مثلا من فکر کردم که این صحبتمون میتونه مفید باشه اینه که اینو من این حسی که الان دارم نسبت بقیه فاوندرایی که تو دور و برم هستن نمیتونم بنویسمش. یعنی احساس میکنم که گفتنش خیلی چیزه، چون واقعا حیفه. یعنی آدمای خیلی خوبی داریم، توانایی داریم که مایوس شدن دیگه. حالا دست خودشون هم نیست، من هم نمیتونم بگم تقصیرشونه، ولی خب الان عملا هیچکی دیگر رو به کارآفرینی تشویق نمیکنه و این حیفه به نظرم. خب تو فکر میکنی که اگر آدم مثلا مایوس نشه و بهش انرژی بده، من میخوام ببینم که چقدر فکر می‌کنی ریالیستیکه این قضیه. یعنی تو واقعا فکر می‌کنی که بیایم ما حالا الکی دوباره مثل همون روز اول جو بدیم و انرژی بدیم دوباره یه بار دیگه بخوره پس سرمون که دیگه از جا دیگه میافتیم که؟ آره. ببین
یه چیز جالبی که هست اینه که ما اون انرژی و انگیزه‌ای که اون سالها داشتیم که سالهایی هم خودت بودی و آواتک بوده و همه چی داشت تغییر می‌کرد اینا، واقعاً شوق و ذوق واقعی بود، الکی چیز نبود. یعنی یه نقدی که همیشه از بیرون میشد میگفت اینا الکی دارن مثلا تشویق میکنن آدما رو. درست میگم؟ یعنی تو هم مثلا ذوقی که داشتی که اومدی ریحونو شروع کردی، ذوقی که حس کردی و ذوقی که خودت داشتی جنوین بود، یعنی واقعی بود، و اصلا غیر قابل مقایسه است با حسی که من اینجاش شبیه رباتم شاید، میدونی، ولی توی ایران واقعا اصلا خب کشور خودته، با استارتاپ‌های دیگه داری رقابت می‌کنی، سوشیالا رو داری کلکل می‌کنی، میدونی، در جریانی هستی، تو توییتری. مثلا من اینجا که تو توییتر نمیرم بچرخم ببینم راجع به شرکت ما چی میگن، میدونی، یعنی خب مثلا یه جو خیلی خاصی داشت، کامیونیتی دوستات هم بودن دیگه، میدونی. ولی نقدی که از بیرون میشد همش این بودش که بابا شما دارین این آدما رو مثلا الکی تشویق میکنین که بیان کارآفرینی بشن، بعد میخوره تو ذوقشون و مایوس میشن و دیپرس میشن. اشکال نداره، اون آخر راه انترپرنورشیپه. راه انترپرنورشیپ اینه که دقیقاً همین که گفتیه، ذوق میکنی، میزنی، مایوس میشی، میخوره تو ذوقت دوباره از اول. واقعا هم آخر راهش همینه. ببین ولی مثلا تو یه چیزی که توی توییتت گفته بودی، مثلا راجع به پادکستی که مثلا من اولیشو با محسن داشتم و این بود که سهیل با توجه به موفقیتایی که قبلا داشت فکر میکرد که بازی که تو ایران هم هست و خیلی راحت باید ببره، و گفتی که مثلا از اون توییتش هم مشخص بود که خودش رو خیلی مقصر نمیدونه و واسه همین کل اکوسیستم رو شروع کرده نقد کردن. و میخوام بهت بگم راست میگی، یعنی مثلا من اصلا نمیخوام حرفتو نقد کنم، ولی ببین خب من که اشتباهم به مسلما، من به هر حال خودم با اشتباههای خودم دارم با خودم یکی دوتا میکنم. تو این پادکست هم قراره بشینیم راجعش صحبت بکنیم، اشتباهامون رو بگیم. ولی و نکته استارتاپ هم، ببین یکی از نکتهایی که ما خودمون راجع به استارتاپ هم یاد گرفتیم اینه که استارتاپ فورگیونس داره، میدونی، بخشندگی داره، میدونی، یعنی تو سیلیکون ولی هم یکی از دلایلی که مثلا تو اون زمانی که این استارتاپ ها خیلی تونستن بهتر کنن اینا، بخشندگیش بالا بود. یعنی تو میتونستی بری پول یه اینوستور رو بگیری، یه کاری بکنی، یه پروژه رو بکنی، بعد پروژه نشه، بعد وقتی پروژهت فیل شده تو به عنوان یه فیلیر حساب نمیشی تو اون مملکت، تو به عنوان یه کسی که تجربه استارتاپ زدن رو یه بار داشته، تجربه کرده رو میشی. حتی دفعه دوم خیلی قابل اینوستبل تری، یعنی خیلی قابل تشویق هم هستی، حتی در صورتی که تو ایران تو رو به عنوان فیلیر میخوان نگاه بکنن. ولی کی، یعنی حداقل من که نه، چه میدونم، نمیدونم کامیونیتی ماها که مثلا چه میدونم، به هر حال توییتر هم مثلا داری میبینی دیگه، مثلا تو توییتر هم میبینی که یارو که دوتا مثلا استارتاپ، من نمیگم ما رو میگن، ولی مثلا میگن دوتا استارتاپ فیل شده داشته، اینو داشته. ولی خب منظورم اینه که یکی این که این فورگیونس در سیلیکون ولی و در جای دیگه اصلا جزوی از کالچرش بوده، به اضافه این که توی خود استارتاپ ران کردنم فورگیونسش بالاست. یعنی اصلا آرگومنت استارتاپ زدن اینه که از دره بپر پایین، بال زدن و پرواز کردن رو تو راه یاد بگیر، میدونی. و خب تو اشتباهات قرار نیست، ببین کاست اشتباه تو ایران بالاست. That's the argument. میدونی کاست این که تو یه اشتباهی رو تو ایران بکنی خیلی بالا بود. یعنی ما شاید به خاطر، شاید حرفت شاید درسته، شاید من به خاطر یکی دو تا اشتباهی شاید خیلی ساده احمقانه همه چی رو خراب کردم، میدونی، در صورتی که انقدر باید یعنی اینجوری که یکم مرام و معرفت، میدونی، از نظر انوایرمنت رو میگم ها. ولی حالا مثلا راجع به کیس مثلا ریحون، ببین کیس ریحون حداقل اگه راجع به اشتباهاتش بخوایم صحبت بکنیم که خیلی توش کم نیست، ولی هیچ کدوم از این اشتباه فیتال نبود. یعنی خیلی مثلا بخوام ساده بهت بگم، مال ریحون خیلی مشخص بود. ریحون یک کیسی بود که اولا ریحون فیل نشد، ریحون رو ما کاملا خیلی شیک و پیک جعبه کردیم، گوشش تو جعبه تقدیم کردیم، دیگه بعدش اتفاقی سرش اومد و دیگه من نمیدونم و خیلی هم برام جالبه، یعنی حالا میتونیم راجعش هم صحبت بکنیم، ولی ما ریحون رو شیک و پیک گذاشتیم تو جعبه تقدیم کردیم، 2 دستی به چیلی بریم. و
اتفاقی که افتاد این بود که بیزینسی مثل همچین بیزنسی ببین تکلیفش خیلی مشخصه، خیلی اینا کش اینسنتیو بالا، خیلی اینا به پول بالایی نیاز دارن. یعنی تو اینوستمنت راوند ما مشخص بود، من با بحثم با سروا اینه که آقا تو که میدونی ما رو این راوند باید 4 بیایم، راوند بعد مثلا باید 10 بیایم، باید 100 بیایم، میدونی اینو وقتی میدونیم پس اگه داریم که داریم یا الله بسم الله داریم میکنیم، اگه ما تارگت هامون رو زدیم شما هم ادامه بدین، ولی وقتی نداری خب واسه چی میکنی، میدونی. و دقیقاً نکتهش این بود. ببین اسنپ رو اگه بخوای صحبت بکنی which I have a lot of respect for them. ببین به هر حال این بحثی که الان هست که دارن مونوپول میکنن و اینا و همه دارن میگن که آقا این کار درست نیست، بیاین مثلا اینا رو تحریمشون بکنیم، این کارو بکنیم، اون کارو بکنیم، ولی that's what the business is. Business is aiming for monopoly. میدونی اصلا کتاب 0 to 1 پیتر thiel اصلا راجع به همین صحبت میکنه، میگه هر کی که میگه من مونوپول نمیکنم داره زر میزنه، میدونی. یعنی مثلا گوگل رو تو هیچ وقت نمیاد ببینی، مثلا گوگل هم خیلی یواشی نمیاد بگه من مونوپول مثلا 95% 88% سرچ رو دارم، ولی میاد مثلا میگه آقا we are in ads business، میدونی، که بعد بیاد بگه که آقا مثلا من فقط مثلا 20% شیر مثلا مارکت ادز رو دارم. و کلا همه کمپانی‌ها دارن ایم میکنن برای مونوپولی و به نظر من اسنپ has all the rights to do what they did، میدونی. یعنی برن با رستوران‌ها، یعنی کاری که به ما کردن، ما خودمونم جزو شاکیا بودیم که چرا رفتی با رستوران‌ها صحبت کردی. مثلا شاید من خیلی این قضیه رو چیز نمیبینم، اویلش نمیبینم، میدونی. من احساس میکنم اونا که دارن راجش قور میزنن که قورشون ولیده ها، ولی از یه جا دیگه خوردی داری به یکی دیگه قور میزنی، میدونی. از چف بودن خودت خوردی، از اینکه اینوویتیو نبودی خوردی، از اینکه و قور زدن به خاطر تغییر قانون هم خب خوبه دیگه. به هر حال قانونا باید مچورتر بشن، یه ذره جلوی مثلا مونوپولی اینا رو بگیره که به نفع کانزومر باشه دیگه در نهایت. و شاید قور زدن به اینا هم خوب باشه، ولی خب در عین حال باید بیزنست هم از بیزنس اسنپ رو بتونه بزنه واقعا. آره. و حالا میگم اینا هر کدومش موضوعایی که میشه بشین بازش بکنیم، ولی من آرگومنت هم اینطوری بود که حالا مثلا راجع به اشتباهاتی که داشتیم میگفتیم که چه اشتباهاتی کردیم که این اتفاق افتاد و چرا من مثلا اون اشتباه رو اینقدر بولد میکنم و به خودم نمیگم چرا. ببین من پر از اشتباهم، ولی آرگومنت هم ایناست اشتباهای من اینقدر اشتباهی فیتالی نبود که بخواد قرار باشه بگی بیزنس رو به پا نشون. میدونی اشتباهی بود که هر کی توی استارتاپ میکنه و هی یاد میگیره و تو هوا باز زدن. اصلا میدونید چیه مسئله؟ اصلا اشتباه هم نیست، اصلا اسمش اشتباه نیست دیگه، اسمش آزمون و خطاست. ترایل اند ارره. مثلا شما یه کارایی کردین با کد تخفیف و تبلیغاتی که داشتین اینا، این میتونست خیلی خوب باشه، خیلی مثلا مارکت شیر بگیره، یه ریسک هم توش داشت. فکر کنم خودتون هم وقتی داشتین اون کمپینا رو اجرا میکردین آگاه به ریسکش بودین وقتی که چیز بود. و هیچ وقت مثلا من خیلی دوست داشتم که خودم به عنوان کارآفرین، به عنوان کسی که ممکنه رقیب داشته باشه بخواد از این کارا بکنه، خیلی دوست داشتم بدونم که مثلا خودتون نتیجه گیریتون چی بود از اون قضیه. مثلا میگم اسمش اشتباه نیست، اسمش اینه که ما یه راهی رو انتخاب کردیم، در نهایت به نفعمون شد یا به ضررمون شد. یعنی از نظر لایف تایم ولیوی که از کاستومر میگرفتیم، اون کد تخفیفی که دادیم چیز شد، بیشتر شد لایف تایم ولیوشون یا کمتر شد. 98% داری صحبت می‌کنی راجع به تخفیف بزرگ. ببین یعنی مسئله تجربه هاتون هم هست. یعنی این منظورم این نیستش که تو بیای بگی که من اشتباه کردم اینجاها اشتباه کردم. مسئله اینه که اصلا در مورد ریحون شما صحبت نکردین و موهی هم مثلا یه نقدی که بهش داشتم اینه که در مورد دونیت اصلا صحبت نکرد، در صورتی که هنوز برای من خیلی مجهوله که چرا توی ایران این کیک استارتر و اینا کار نمیکنه. یعنی مثلا بیزنس هایی که مثل کیک استارتر و ایناست، یا اگه کار میکنه خیلی جمع و جور و بسته و ایناست. یعنی چیه مشکل فرهنگیه، مشکل مثلا بنزینمون ارزونه نمیصرفه، نمیدونم یه چیزی هستش که نمیشه. و اینا آرگومنت تو خیلی دوست دارم و من فکر کنم تا حالا الان تو این 8-9 اپیزودی که داشتیم همش هی داریم به این میرسیم که آقا بهترین موضوع برای صحبت کردن و بحث کردن و اینکه پروداکتیو باشه اینی که اشتباه ها رو بیایم بگیم و اشتباه هم به قول تو به عنوان آزمون خطا، چون اشتباه اتفاقا بیشترین درس توشه، میدونی. و من کاملا باهات موافقم و داریم هم بهش میرسیم. یه جورایی شاید داریم we are setting the tone now، میدونی. و منم خیلی من فکر میکنم که توی ایران یه اتفاقی افتاد،
و اونم این بودش که انسان اصولا کلا آزمون و خطاییه. یعنی همیشه چه آهنگره که مثلا چه میدونم 200 سال پیش بوده، چه نمیدونم کسی که کشاورزه، همه چی آزمون و خطایی منتقل میشه و چیز میشه اینا. ما فکر میکنم یه 20 سال 30 سال 40 سال رفتیم تو حالت این که مدرک تحصیلی خیلی مهمه و دیگه آزمون و خطا تموم، دیگه میری دانشگاه یاد میگیری بعد چی کار بکنی و دیگه اصلا هم دیگه جای اشتباهی نیست. و فکر میکنم این که تو حس کردی که مثلا اشتباه کردن خیلی هزینه داره و اینا، همش برمیگرده به این که خب مگه تو نمیفهمی که داری اشتباه میکنی؟ مثلا مگه تو دانشگاه نرفتی، مدرسه درستو نخوندی، نمیفهمی که مثلا در صورتی که اصلا چیزی به نام اشتباه نیست. هممون داریم من فکر میکنم تنها جاهایی که کارآفرینا اشتباه میکنن اینه که مثلا مایوسن یا مثلا از خواب بلند نمیشن یا به خودشون نمیرسن، به منتال هلثشون به قول معروف نمیرسن، یا مثلا حوصله ندارن یا خودشونو با چیزای دیگه حواسشون پرت میکنن. ولی وقتی که سر کاری و حواست هست و واقعا میخوای که انجام بشه و کار درست بشه، دیگه هیچی اشتباه نیست. یعنی دیگه همش راههایی که انتخاب میکنی که ممکنه اشتباه باشه، ممکنه غلط باشه، ممکنه من این راهو امسال انتخاب بکنم اشتباه عذاب در بیاد، سال دیگه یه نفر دیگه همون رو انتخاب کنه درست عذاب در بیاد. نه کاملا با آرگومنت مسئله مدرسه و اینام خیلی مهمه، دانش و مدرک و این چیزا هم خیلی تاثیر گذاشته. من با آرگومنتت خیلی موافقم و احساس میکنم واقعا به جای یعنی برای اینکه آدم بتونه مثلا راجع به همین داستان آنترپرنورشیپ و کارآفرینی و استارتاپ و اینا صحبت بکنه، اتفاقا باید یه قدم بریم عقب. من اتفاقا عاشق عقب رفتنم، یعنی شکافتن مسائل. من عاشق 5 تا سوال وایم، میدونی، یعنی این 5 بار چرا رو بپرسی. یعنی هر اتفاقی که افتاده، اگر استارتاپ ها فیل شد، چرا فیل شد؟ چون مثلا اینطوری و اینطوری. چرا اینجوری؟ چون اینجوری. یعنی 5 تا چرا باید بپرسی تا واقعا برسی به اصل قضیه. و من کاملا باهات موافقم. من احساس میکنم که خیلی از ببین واقعا توی همون اکوسیستم خودمونم بخوای نگاه بکنی، اونایی که واقعا یه مقداری مثلا مشخص بود میخوان یه کاری بکنن، یه کاری رو کردن، میدونی. یعنی اتفاقا اونایی که مثلا فقط بیشتر یکم جنبه ترای و بزن ببینم چی میشه بود که احتمالاً تا آخرش نرفتن. چون ایونچوالی آنترپرنور پیوت هم میکنه دیگه. تو به هر حال ببین، تو مطمئن من ریحون اگه مونده بودم ایران، من با شناختی که خودم داشتم، من 1000 جا میبردمش، میدونی. وای نمیسادم. من پروژه‌ای که من فیل شده باشه، بهت گفتم تو پادکست قبلی، من این تلاش هفتممه. ولی تلاش هفتمم نه به واسطه اینکه استارتاپ مرد، میدونی، سری دایورت کردم رفتم یه کارهای دیگه، بعد یا اپورتونتی‌های دیگه پیدا کردم رفتم کارهای دیگه رو کردم و علمم هم بیشتر میشد که کار گنده‌تر بکنم، میدونی. یعنی مثلا به واسطه اینکه مثلا سفارش آنلاین غذا داشتی و مثلا با یه سری ماکرو سرویسز کار کردی، با یه سری کانسپت‌های مثلا دیستریبیوشن کار کردی، حالا مثلا درکم میرسه به اینکه یه کاری دیگر رو انجام بدم، میدونی. مثلا شاید قبل از اینکه مثلا اصلا ریحون رو داشته باشم و با یه سری کانسپت هاشو میشم، یه استارتاپ اینطوری نمیتونم. یعنی منظورم که لول به لول تو آپگرید میکنی تا برسی به اون کاری که داری فکر میکنی واقعا درسته رو بکنی. تو مثلا باید اول یه دوچرخه، یه سه چرخه سوار چی، بعد یه دوچرخه، بعد که بری بالا. و من الان یواش یواش خودم دارم میرسونم به اون حالا کاتینگ اج کاری که مثلا شاید نمیتونی بری کاتینگ اج که، میدونی. و به نظر من این موضوع خیلی خیلی جالبیه. ولی دوباره بگم، بخوام برگردم به حرفت، این بود که دلیل من از غر زدن به مثلا حالا کسای دیگه این بود که من احساس میکنم که همین حرفی که دارم میزنم بحث فیتالیتی هست. مثلا میدونی، بحث اینه که اشتباه من اونقدر فیتال، مثلا تو این قضیه اینقدر فیتال نبود که بخواد مثلا بکنه، ولی یه سری اتفاقای ببین اتفاقا از احمقانه بودن اشتباه هاست که من خندم گرفته، میدونی. یعنی من مثلا واقعا خندم میگیره که چیلیوری میاد ریحون رو اکور میکنه، 2 هفته بعد شاتداون میکنه. یعنی
خیلی خنده داره، یعنی به اوج خنده داریه، میدونی، یعنی اینکه تو اصلا واقعا برنامه 2 هفته تو نمیدونستی، میدونی. یا پروجکشن هایی که به ما گفتی اینطوری بوده. سراوا وقتی میدونه که من راوند بعدی اگه تارگت هام بزنم باید انقدر پول ریز بکنم و به من قول داده و میدونه که کامپتیشنمون جیب کامپتیشن پره، میدونی. اصلا اسنپ واقعا خب حالا ما به خاطر بحث تحریما اکسسمون به پول و سرمایه‌گذاری خارجیمون بسته شد، اونا به خاطر سورسی که مثلا با عربستان و حالا جای دیگه داشتن یا از MTN و اینا، اونا با سورس مالیشون به راه بود. چون واقعا من واقعا الان I have a lot of respect for Snap team، ولی اون موقع که مثلا اینا زود فود بودن و بعد نمیدونم بودو فود بودن و بعد اصلا تو همون موقع اینا اصلا تیم تکنیکال نبودن، میدونی. یعنی اصلا یه سری برای بچه‌ها بودن دورم دیدی سفارش آنلاین غذا بزنیم، مثلا اینطوری بودن. یعنی مثلا من واقعا آره راست میگی، من واقعا میخندیدم اون موقع، میدونی. البته اینم بماند که من هیچ وقت برای من کامپتیتیو کلکلش جالبه، یعنی من همیشه به هر کسی که توی اینداستری من داره کامپیت میکنه با احترام بالا صحبت میکنم، چون در ادیند و وده کالیگای منن، میدونی. یعنی کسی که اومده بودو فود زده، زود فود زده، اسنپ زده، همکارای من توی اینداستری منن، ولی به خاطر کاراکتر کامپتیتیوم دوست دارم باشون کلکل کنم، دوست دارم بتره کنم، دوست دارم بولی کنم، میدونی. به خاطر اینکه تو برای من اسپورته، میدونی. کامپنی برای من واقعا یه اسپورت گیمه و توی اون بازه زمانی اصلا واقعا اینا رو مثلا در حدی نمیدیدم که بخوان واقعا بخوام با اون یو ایکسی که ما می‌خوایم طراحی کنیم، با اون روندی که ما می‌خوایم درست کنیم. و من خودم مثلا من 5-6 سال آنلاین فود اوردرینگ از توی نیویورک سیملس من قورت داده بودم. یعنی من دیگه خیلی میدونستم که یعنی من میدونستم که یه تجربه که 3-4 ساعت تو دور بکشه رو من میتونم سریع بیام پیاده کنم، ولی خب یه سری اشتباهات خنده‌دار اتفاق افتاد دیگه. ببین خودت همین رضا خبر داری، ببین ما واسه چی برگشتیم؟ مگه ما آنالیست داشتیم تو سراوا که میومد برام بررسی میکرد؟ ببین این آماری که 80 میلیون جمعیت و اینترنت پنتریشن اصلا اینا نبود، میدونی. ما تمام بیسمون ببین خب وقتی یه مکنزی تور نداره که یه ریسرچ راجع به مارکتت کرده باشه، تو داری مارکتت رو با تلگرام یوزرات میسنجی، میدونی چند تا تلگرام یوزر داری میشه مارکتت. خب ببین اینا زور داره. مگه من تمام ببین ولی خب آخه آدم بعد یه ذره یعنی بعد فورگیوینگ هم باشه دیگه، یعنی همون قدری که میخواد که، یعنی واقعا سراوا هم خیلی اشتباه کرده، آواتک هم خیلی اشتباه کرده، نمیدونم. ولی خب خودمون میدونیم دیگه، خودمون پشت پرده رو دیدیم، پشت پردهش که چیزی نبود که، یعنی اونا هم داشتن یاد میگرفتن. یعنی من فکر میکنم خب سراوام اگه هایندسایت داشته باشه برمیگرده یه سری مثلا شاید تو زورق سرمایه گذاری نکنه، یه راست منتظر باشه علی بابا بیاد مثلا، میدونی. یعنی من احساس میکنم که همون قدری که از بقیه انتظار دارم که فورگیوینگ باشن، من دارم آزمون خطا میکنم، سراوام داره آزمون خطا میکنه. سراوا یه سری قراردادایی مثلا قبلا داشته که الان مثلا سراوا نمیدونم یاد گرفته که مثلا دیگه از اون قراردادها استفاده نکنه، چون مثلا خورده توی دیوار بعضی چیزاشون. همینه دیگه، یعنی تو زمین خاکی بازی کردن همینه. توی یه جایی که داری میسازی هم باید انتظار فورگیونس داشته باشی، هم باید فورگیونس بدی. و به نظرم تعجب نمی‌کنم وقتی خراب بشه. حتی دولت و این چیزا وقتی واقعا به قول تو اشتباه احمقانه میکنن تعجب نمی‌کنم، یعنی بهشون میگم که آقا به نظر من احمقانه است. بحث اینجاست. ببین من کاملا حرفی که داریم قبول میزنی fair enough. به هر حال سراوام یه استارتاپ بود، آواتک هم یه استارتاپ بود، ولی این بحث این بود که تو توییت تو به من گفتی خودتو نمیدونی. من بحث این بود که فیتالیتی کدوم تصمیم بود و من احساس میکنم یک سری تصمیم کاملا قابل پیش بینی و کاملا قابل پیشگیری، میدونی، ولی بحثای خیلی خنده‌داری به وجود اومد که حالا شاید واقعا بعداً یکیش بهش بیاریم. ولی چرا مثلا اکسپکتیشن تو از بعضی کسا با حرفایی که میزنن خب برات بالا میره، تو در روح اونا حساب میکنی، بعد اونا قابلیت اینو دارن که رو تو اکزیکیوت بکنن تمام قولایی که بهت دادن و اگه تو نکنی تو رو ریسپانسیبل کنن، ولی ما نداریم. خب این داستان فیر گیم، میدونی. من کاملا حرف تو رو میفهمم. ببین در این که باید پذیرش اشتباه رو قبول بکنیم که شکی نیست، خب ولی بیا پس کمک کنیم پین پوینت کنیم کجاش بوده که دفعه بعدی پیش نیاد. منم دنبال این نیستم که مثلا قرار نیست کسی رو مؤاخذه کنیم که
من فکر میکنم حالا در مورد ریحون تجربه تو و کارهایی که کردی، حالا چه درست از آب در اومده چه اشتباه در اومده، به نظرم من که خیلی دوست دارم بخونم یا پادکست گوش بدم یا ببینم یا هر چیزی، یعنی احساس میکنم که این تلاش برا من تلاش، این که مثلا ممکنه تو ناراحت باشی از دست یکی ایکس و ایگرگ و اینا، برا من فایده ای نداره. ولی خب تجربه همه، حتی حسام رانندهی که داره میترکونه، دیجیکالا که داره میترکونه، تو که شاید نترکوندی ولی پکیج شده دادی به چیلیوری، اصلا اشتباههای چیلیوری اینا همش به نظر من خیلی به فهم و شعور من خیلی کمک میکنه، به فهم و شعور کلی کارآفرینا کمک میکنه و اینا کمک میکنه آجر رو آجر بذاریم بریم بالا. یعنی چه میدونم 50 سال دیگه برسیم به الان چه میدونم لندن مثلا، آفرین، و تورنتو و من به نوبه خودم دارم هم اومدم ایران کار کردم، هم پستش دارم این کارو میکنم. آره خیلی خوبه که این پادکست خوبه. یه چیز دیگه هم که میخواستم صحبت کنم، نمیدونم تجربه تو کانادا، آمریکا هم بودی دیگه، تو نیویورک هم بودی درسته؟ ببین من چیزی که توی جامعه های بیرون از ایران تجربه کردم اینه که آقا رابطه آدم با دولتش، با کشورش یه رابطه بده بستونه. یعنی من یه چیزی میدم یه چیزی میگیرم، یعنی این واقعا نهادینه شده توی من. ولی اینو توی ایران زیاد نمیبینم، یعنی هیچ وقت کسی به دنبال این که خب من چی کار دارم میکنم، یعنی فکر میکنم همه ته ذهنشون هستش که خب چون ما نفت داریم و نفتم مال منه، یه قسمتش مال منه، من نفت رو دارم میدم به حکومت، اون چیزی که بعد بدم و دادم و بعد دیگه دولت به من بدهکاره. من مثلا با خیلیا که صحبت میکنم میگن خب این دولت برای ما چیکار کرده که مثلا ما بخوایم فلان کارو بکنیم، یا مثلا دولت برای ما چیکار میکنه که بعد مالیات بدیم بهش یا مثلا بعد چیز بدیم. در صورتی که خب دولت، حکومت اینا نمیگم درسته ها، ولی خب خودت میدونی دیگه، مثلا با تو میشه این صحبت رو کرد، خیلی همه چیز سوبسیده تو ایران، با اینکه قیمت ها خیلی بالاست ولی مثلا دانشگاه قیمتش پایینه، بنزین قیمتش پایینه و بود و الان هم تقریبا هست همچنان، برق، آب، اینا همه چی خیلی سوبسیدیه. این چیزایی نیستش که ما ازشون خواستیم. مثلا ما شاید یه چیزای دیگه بخوایم، ولی این رابطه‌ای که ما داریم اینا اصلا تعریف شده نیست. و بعدم احساس میکنم خیلی کارآفرینا، حالا تو یه ذره پخته‌تری و دو سه جا کارآفرین بودی اینا، ولی وقتی که تو میگی که مثلا من از معاونت علمی ناراحتم یا پارک فناوری یا این چیزا، کارآفرینه همش هی میره تو این پیغام، میره تو ذهنش که همه به من بدهکارن، همه باید برای من یه کارایی بکنن و این کارا رو اگه نکنن من ناراحتم به خاطر اینکه استارتاپم نه. در صورتی که خب تو داری چی کار میکنی، میدونی؟ یعنی احساس میکنم که ما هممون باید یه ذره اون وظیفه خودمون برای خودمون مشخص باشه. حداقل با حرفت موافقم. من فکر حداقل راجع به من و آدمایی که دور خودم میشناسم، من فکر نمی‌کنم اینجوری هست. ببین، اولا که بگم این که تو داری میگی شما حالا مثلا میرین خارج و اینا، اتفاقا خارج گله‌وری نیست. بیا اصلا حساب بکنیم. چرا من کانادا بودم وقتی برگشتم ایران دیگه، نیویورک بودم، اومده بودم کانادا تازه. ببین من 2 ماه بود برگشته بودم کانادا که برگشتم ایران، مجبور شدم برگردم ایران و من موندم ایران. خب بیا اصلا بررسی کنیم چرا من موندم ایران. به خاطر اینکه من اومده بودم کانادا و کانادا استارتاپ سین نداشت، میدونی؟ یعنی استارتاپ سینی که ایران داشت به مراتب جذابتر بود. خب و اصلا اینجا خبری نبود، نه اینجا اینوستور داشت، نه اینجا استارتاپ های، مثلا اینجا کلا یه دونه مثلا شاپیفای بود که اون موقع هم هنوز شاپیفای الانی که الان میشناسیم با این اسم و رسم نبود. و پس من برگشتم ایران. پس آرگومنت اولی که مثلا اینجا گل و مثلا بلبلم نبود، میدونی؟ یعنی من ایرانم و ترجیح دادم به کانادا. خب یه آرگومنتی که تو هست مثلا راجع به قرض زدن داری میگی، ببین یه زمانی هست که من فکر کنم ته آرگومنت به این ختم میشه یه جورایی. یه زمانی هست تو احساس میکنی داری تلاش و کوشش میکنی، موانع جلوی پات زیاده و باید این موانع رو حل بکنی. خب این کاملا قبول. یه زمانی هست یه سریا دارن برعکست هول میدن،
ببین این دیگه راجع ببین و ایران به نظر من یه احساس اینطوری بود، این دیگه راجع به حل کردن موانع و این ایران اینطوری بود که داری با کلنگ و بیل چاه میکنی، یکی دیگه خاک میریزه توش. این بحث این نیست که کمک نمیکنم. من فکر کنم من مشکل شخصی من با ایران اینجوری شد که آقا تو توی یه مملکتی هستی که با آدماش الاین نیستی. یعنی اینجوری نیست که تو داری جنگ فکری داری میکنی. یه سری میگن آقا به نظر من ببین حمیدرضا، من واقعا میخوام یکم بیا منطقی باشیم. ببین یه سری اصلا با داستان استارتاپ و اینا مشکل داشتن، میدونید. حالا ما میگیم سراوان نمیدونیم چیه، نمیدونیم، واقعا نمیدونیم چیه، ولی I think that it has to do something. سیاسی شد قضیه. اینوستورها اومدن سرمایه گذاری کنن رو استارتاپ ها دیتا رو بگیرن، بحث تلگرام، بحث ویز، چرا سرمایه گذار خارجی باشه. اینجا جایی نیست که من آخه با جنگ من اون نیست آخه حمیدرضا، میدونی. من که نیومدم با این چیزا بجنگم، میدونی. و من فکر کنم بحثی که مثلا یه مقداری این ناامیدی و یأس اومده، من فکر کنم بچهای ایران ناامید از سختی ها نیستن، چون سختی که با ما بوده، ما هم موقعی که به دنیا آمدیم سخت بوده، میدونی. یعنی هیچ وقت اینطوری راحت نبوده هیچ وقت. ولی فکر کنم اونجایی دیگه به یأست میرسه که یهو میبینی همه دیگه پایه نیستن. ببین مثلا فوتبال، تو اگه دهیش هم تو فوتبال عقب باشی ولی وقتی ببینی همه دارن میدون، هنوز همه میخوان گل بزنن، قبوله. ولی یه پشتتون نگاه میکنی میبینی 8 9 نفر دیگه اصلا بیخیال شدن، حتی یکی از یارات داره گل به خودی هم میزنه به خاطر اینکه دیگه بازی‌ها تموم شده، میبینه اینه. و من فکر میکنم ایران اگر قرار بود پاش وایسی، همه پاش وایساده بودیم، میدونی، همه میجنگیدیم، همه برای آبادانیش کوشش میکردیم. ولی یه چیزی بگم، ببین ما یه اصطلاحی تو انگلیسی هست که نمیدونم فارسیش دقیقاً چی میشه، ولی ما خیلی بگیج داریم. یعنی من نمیدونم جامعه شناس اینا نیستم، ولی خب ما چون کشورمون نمیدونم 2000 سال 2500 سال تاریخچه داره، اینا همینجا هی بگیجا اومده جمع شده و با یه جایی مثل آمریکا و کانادا که هیچ بگیجی ندارن، کلا تاریخشون 200 ساله، خیلی اونا راحت تر میتونن برن جلو و قدم وردارن و چیزای جدید باشه و این چیزا. من یه مدت اون سالای 91 92 که داشتیم در مورد اریک ریس و چه میدونم استیو بلانک و این چیزا میخوندیم، من رفتم تو این فکر که آقا کارآفرینی که الان داریم میخونیم، لین استارتاپ و اینا، که خارجی که نیستش، که یعنی یه چیزی که جدید که نیست، یه چیز قدیمیه، حتما تو ایران هم بوده ولی خب مثلا کتابشو ننوشتن. و بعد رفتم خوندم در مورد کارآفرینای ایرانی، مثلا امین و ضرب، مثلا کسایی که خیامیا که مثلا پیکانو ساختن، یا نمیدونم کفش نمیدونم ملی و فلان این چیزا، و خیلی داستانشون باحاله و ازشون هم خیلی درس میشه گرفت. مثلا امین و ضرب که برق و دفعه اول آورده ایران، خیلی باهاش مخالف بودن. مثلا میگفتن که شیطانه، مثلا لامپ که مثلا توی خونه ها میذاشته، میگفتن آقا این شیطونو به زندگی آدم وارد میکنه و مثلا خلاف دینه و این چیزا. یعنی اون مشکلا رو هم امین و ضرب که برق آورده داشته. بعد یه سری کارهای خلاقانه میکنه، فکر میکنم یکی از عیدای تولد اماما رو خیلی چراغونی میکنه و جشن میگیره، یه ذره باهاش اوکی میشن با این جریان الکتریسیته و اینا. ولی خب این بگیجه از کجا میاد؟ یعنی یه چیزی بوده از قبل که تغییر سخته برای ما. این که ما میریم به دولت یا به جامعه میگیم آقا ما یه استارتاپی، ما قراره که توی 5 سال دیجیکالا قراره تو 5 سال یه ارزش مثلا چند میلیاردی بگیره، اصولا یه چیز داره براش، یه ذره ببین من نمیفهمه. ولی فکر بکنم حمیدرضا، ببین من اگه بخوام صادق باشم، یعنی یه فیلینگیه و اونم اینه که احساس میکنی اجندا و برنامه تو با اجندا و برنامه کسایی که کشورتو دارن میچرخونن یکی نیست و اینه. یعنی من فکر کنم بخوای خب اجندا و برنامه من مهمه، بقیه هم باید نه. خب ببین تو از کشور میخوای، ببین من منظورم اینه که مثلا من با کانادا وقتی منظورم اینه که اینجوری هم بخاطر اینکه کانادا اومده داره اینویشن رو ساپورت میکنه، یعنی تو اون اسکیل منظورمه، میدونی، اومده اینویشن ساپورت میکنه برای اینکه کرونا اومده، برای اینکه مثلا تو هنوز بتونی ریت ایمپلویمنت رو نگهداری، اومده داره مثلا میگه آقا من تا 70% حقوق بچه‌هاتو میدم، من اصلا این 40,000 تا کش اصلا بگی روپا باشین، میدونی، برید ریموت آدما رو هایر بکنین. خب تو
تو احساس میکنی تو مثلا بحث کرونا با کانادا با هم دارین میجنگین، کانادا رو پا نگه دارین، میدونی با هم داری سوسایتی رو نگه میداری. ولی وقتی یه کشورت میاد میگه آقا مملکت بازه، برید بریزید کار بکنین، پولاتون رو بزنین تو بو، اینجوری که داشت تو داری والیبال بازی میکنی، من میخوام راگبی بازی کنم، اصلا برامون فرق داره. من احساس میکنم الکی کششی ما میخوایم 2 ساعت با یارو بحث بکنیم که کشورمون نگه داریم، اصلا میدونی یعنی بحث اینجوری که من احساس میکنم خیلی سادهش بخوای حساب بکنی. من فکر میکنم دلیل این ناامیدیه اینه که میدونی با بابات مشکل پیدا کردی، یعنی دیگه اینجوری که بابام الکلیه، من دیگه حوصله ندارم باش بحث کنم، بابام منطق نمیفهمه، میدونی حالا میخوای خونه بابات بمونی یا خونت بری بیرون، تو اینجوری که آقا بمونیم خونه منم هست، میدونی ندادش بابات الکلیه، حالیش هم نیست چیکار داره میکنه، دیگه پیرم هست، میدونی، و این سیستم قدیمی ببین شد. کاملا موافقم، ولی من دارم سعی میکنم که یه جور دیگه ببینم قضیه رو، میدونی، یعنی این که تو حرفت کاملا درسته، نمیگم اشتباهه، خب، ولی یه جور دیگه هم میشه قضیه رو دید و اونم اینه که بابای من نیست که الکلیه، بچمه که اکتینگ اوت داره میکنه، داره مثلا چه میدونم شبا میره بقیه بچه‌ها رو میزنه و فوش میده به همسایه و اینا، و یعنی به جای ویکتیم ریسپانسیبلشی. ولی هستی من خودم من اینطوری آخه نگاه نمی‌کنم. من اصلا من اصلا بذار من حرفمو بزنم، من کاملا انقدر سزاوار ریسپکت کسی که میمونه ایران و میخواد ایران رو درست کنه با تمام مشکلاش که اصلا من حرفی جز این که فقط جلوت زانو بزنم ندارم. خب من بحثم خلاصش اینه، من بحثم اینه که من ببین دیدی توی آرت آف وار هم هست دیگه، میگن آقا be smart about the fights you pick، میدونی هر دعوایی رو هم نباید تو شرکت کنی، بعضی دعوا واقعا توش ببری باش جفتش ضرره. من این جنگی که تو داری ازش صحبت میکنی، من این جنگ رو انتخاب نکردم. من جنگی که بخوام با اینترنتش بجنگم، با حجابش بجنگم، با موزیک راکش بجنگم، با ممیزیش من یه فایت دیگر رو میخوام بردارم. من فایت مثلا چه میدونم بریم مریخ رو میخوام بردارم، من فایت حجاب رو نمیخوام بردارم. میدونی اینه آرگومنت خلاصش اینه و همه هستن، همه جورش هم هست، اصلا باید باشه. آره منم موافقم، احساس میکنم که من این فایت رو میخوام بردارم. یعنی حالا نه که خودم واقعا بخوام همه کارو خودم بکنم، یعنی من تو اگه نبودی احتمالاً اگه تو نبودی من باید این فایتر رو میذاشتم کنار، من میادم اون فایتر رو میکردم، میدونی. شاید حالا بیاین شما هم بیاین، ولی ما میایم، ولی تو اگه واقعا انتظار داری از من یه کار خفن‌تر از ریحون بکنم، باید این کارا رو کرده باشم، یاد گرفته باشم، بیام دوباره اون ور این کارا رو بعدن بیاین. ولی خب اینوستورم که نداره اینجا باید بردارم بیارم دیگه. آره یه ذره شخصیه، یه ذره برمیگرده. حالا خیلی عمیق نشیم که مثلا فلسفی نباشیم، تو هم خیلی صبح زوده، خیلی شاید عمیق نه دیگه. الان 9 اتفاقا یه میتینگ هم دارم الان شروع شده، ولی خب چون میتینگ جمعیه سعی میکنم یکم دیرتر برم. الان جمعش میکنیم تقریبا. ولی من فکر میکنم در نهایت یه چیزی دیگه هم که من احساس میکنم از وقتی که اومدم ایران توی دور و بریام نمیبینم زیاد، اینه که مثلا معنی زندگی چیه. حالا میگم باز نمیخوایم خیلی عمیق شیم، ولی مثلا اون برای من این دعواه، این جنگه جذاب کلا. این که چی میشه، یعنی خودم رو تصور میکنم که مثلا چه میدونم 70 سال دیگه برای نوه‌هام دارم مثلا تعریف میکنم که آره اون دوران مثلا اکوسیستم استارتاپی، نمیدونم یه شرکت داشتم، ایونت فلان، اینا به نظر من جالبه و بقیه نمیدونم دقیقاً مثلا انگیزشون موافقم. ببین من اصلا معتقدم که کسی که توی استارتاپ و ایناست اون آدمی که علاقه به کامپیوتر داره نیست، اون آدمی که اهل نمیدونم تکنولوژی و ایناست نیست. اون کسی که تو استارتاپه داره راجع به زندگی فکر میکنه که باعث شده اینا رو بفهم. و به نظر من دوتایی همدیگر رو دارن جمع میکنن. یعنی تو از تو استارتاپ یکم میفهمی زندگی چجوری کار میکنه، یکم از زندگی میفهمی استارتاپ چجوری کار میکنه و باعث میشه که یواش یواش این دوتا رو بتونی با هم سینکرونایز بکنی. یعنی اتفاقی که برای من داره میفته، من کاملا الان اپروچم کاملا خیلی لایفیه به زندگی، میدونی، یعنی به زندگی هم از دید، یعنی زندگی رو هم یه استارتاپ میبینم، استارتاپ هم یه زندگی میبینم.
و به نظر من واقعا بحث استارتاپ، ببین آخه استارتاپ هم که فقط مختص بچهای تک نیست که میدونی، یه رستوران هم در شروعش استارتاپه. یه مثال بزنم از کارآفرینای ایرانی که من خیلی حال کردم. من با داستان همایون صنعتی زاده میشناسی؟ صنعتی زاده؟ نه متاسفانه. این یه کارآفرینه که مثلا سال 1333 مثلا به دنیا اومده اگه اشتباه نکنم، خیلی الان فوت کرده، سال 88 فوت کرده. من داستان زندگی اینه که خوندم واقعا اصلا یعنی مغزم منفجر شد، اصلا به وجد اومدم. این حالا من خیلی خلاصه‌شو میگم که حوصله‌ام سر نره، ولی از اونا بوده که بزرگ فکر می‌کرده کوچیک شروع کرده. اول یه چاپخونه داشته که کتابای جیبی اینا چاپ می‌کردن، بعد قرارداد اینو میگیره که کتابای تحصیلی ایرانو همه رو چاپ بکنه. به خاطر اینکه تجربهشو نداشته به این سطح چاپ بکنه، اول میره افغانستان کتابایی که اونجا یه ذره کوچیک‌تره، مثلا حجمی کوچیک‌تره، اونا رو چاپ می‌کنه ببینه که میتونه یا نه، بعد میاد اسکیلش میکنه به ایران. یعنی خیلی MVP تور بوده همیشه. بعد یه داستان داره که این همایون صنعتی زاد به عنوان چاپگر توی جلسه‌ای بوده، شاه بوده و وزیرا و این چیزا میخواستن مبارزه کنن با بیسوادی، نهضت مبارزه با بیسوادی بوده، اینم به عنوان چاپگر اونجا بوده. و همه بلند میشن میگن که نمیدونم تو اروپا این اتفاقا داره میفته، تو فلان جا این اتفاقا میفته، ما به نظرم بعد این کارا رو بکنیم این چیزا. و همایون صنعتی زاده بلند میشه میگه همه این کاری که میخوایم بکنین خیلی عالیه و خیلی بزرگه، بذارین من کوچیکشو اول اجرا بکنم، یاد بگیریم ازش، ببینیم که میشه یا نه، بعد مقیاسش بدیم مثلا به کل ایران. که بعد از یه شهر شروع میکنه، فکر کنم قزوین یا همدان شروع میکنه. بعد خیلی جالبه، اون موقع اینترنت نبوده دیگه، این از شبکه طالبه ها کمک میگرفته، کسایی که چون کسایی که قرآن میخونن چی بهشون میگن، اینا چون سواد داشتن، قاریا سواد داشتن و از مرکز شهر میرفتن تو شهرهای کوچیکتر و یاد سواد آموزی کردن، یعنی از اینترنت اون موقع استفاده کرده. بعد خودش هم کارشو توی تهران ول میکنه، میره اونجا، میگن get out of the building، یعنی قشنگ توی خودش میرفته که از نزدیک میدیده. بعد گوگل انالیتیکس هم برای خودش درست کرده بوده. بگو چه جوری؟ نمیدونم، میتونم با میرفته پستخونه، میگفته نامه هایی که رفته اومده این ماه نسبت به سال پیش این ماه ها به من بگو که مثلا چند درصد رشد کردیم و اینا. که اینجوری متوجه میشده که مثلا داره این پروژه جلو میره یا نه. و بعد که این پروژه رو انجام میده، مثلا بعد اینو بستش میده به تمام کشور و بعد 1000 تا کار دیگه میکنه و بعد از بازنشستگیش هم برمیگرده شهرش، اونجا یه کارخونه میزنه و صادر میکنه و خیلی از این سریال آنترپرنور بوده که واقعا هم همه چیزاش که الان میخونیم تو کتابای استیو بلانک و اینا، یعنی MVP باشه و Get Out of the Building، یعنی همش رو داریم بوده، با همه جور شرایط هم کار کرده، هیچ رانتی هم از شاه نداشته، نمیدونم پارتی بعد از انقلاب هم هیچ پارتی نداشته. خیلی داستانش باحاله، ولی اینا به نظر من خیلی جذاب تره برام، یعنی شخصا میگم، نه که همه بعد نه درست. ببین تو یه کتابی به من معرفی کردی که یکی از فیوریت بوکایی که من هنوزم دارم میخونمش، یعنی بهت بگم پلتفرم اسکیل. آره آفرین، پلتفرم اسکیل واقعا یه کتابی که من به عنوان، چون دیدی کتابو من خیلی معتقدم با یه بار خوندن دوزاریت نمیفته، همیشه باید چند بار بخونی. و به نظر من کتاب پلتفرم اسکیل اصلا لزوما راجع به کسایی که ببین من یه سری رفیق دارم، حالا به شوخی و خنده ها، ولی اونا فکر میکنن مثلا این داستان استارتاپ و تکنولوژی و کامپیوتر و اینا فکر میکنن مثلا مال ماست، مثلا فکر میکنن چون اونا تو بانکن مثلا فکر میکنن صنعت ما جداست. ولی من همین آرگومنتو دارم که آقا تو هم این اصلا من اگه بیام الان کبابی هم بزنم، من یه کبابی درست میکنم که سیخاش خودش اتوماتیک به چرخ، نمیدونم با دوربین تعداد مشتری‌ها رو میشمارم، میدونیم. و به نظر من اون کتاب پلتفرم اسکیل که وقتی میاد مثلا مثال ترادیشنال پایپلاین رو مقایسه میکنه با مثال جدید مثلا دیستریبیوشنی که الان داریم، به نظر من این برای همه کاملا نیازه که بفهمن این قضیه رو. و
خیلی دوره جالبی هستیم حمید رضا احمدی که ما داریم زندگی میکنیم. یعنی من شاید یکی از دلایلی که مثلا به قول تو مال من اتفاقا از ناامیدی نیست از ایران مثلا اومده، مال من از اکسایتد بودن زیاده و میس کردن این که الان ببین چی کار داریم میکنیم، ببین اونجا چی کار دارن میکننه. میدونی یعنی اگه بخوای راستشو بخوای مال من اپروچ من حداقل از اومدن به ایران بیرون از ناامیدی و یأس نبوده، از fear of missing out کارهای باحالی که الان داره تو دنیا میفته بود. میدونی و بازم برمیگردیم و بازم درستش میکنیم و لزوما هم الان دیگه دنیایی هستیم که اصلا وجود فیزیکیت خیلی احتیاج نداره که حالا تو ایران باشی یا نه. من به ایرانم کمک میکنم به نوبه خودم، حالا با زدن یه کار دیگه باشه، با داشتن این پادکست و نمیدونم صحبت کردن با بچه‌ای مثل شما باشه که میگم که این پادکست هم رو من که نمیچرخه، روی شماها داره میچرخه، فقط من تایمشو دارم میذارم برای ادیت کردن و نمیدونم این داستانا. ولی کاملا با حرفت موافقم، با تمام حرفایی که زدی موافقم. فقط احساس میکردم که یه مقداری اکسپلینینگ میخواد. یعنی حتی شاید با حرف زدن با تو هم من به خودم کمک میکنم. یعنی مثلا شاید من الان متوجه شدم که اتفاقا من از سر یأس و ناامیدی نیومدم، میدونی من از سر اکسایتمنت اومدم. بچه‌م من واقعا چپترمو تو ایران بستم حمید رضا. ببین من از اولش میدونستم که بیشتر از 3 سال نمیتونستم ایران بمونم. میدونی من به خاطر استاتوس پاسپورتم بیشتر از 3 سال از کانادا نمیتونستم بیرون باشم. من تا اونجایی رفتم که تصمیم بگیرم اصلا ایران کامل بمونم، ولی دیدم دیگه دست تو کاستی. یعنی واقعا دیدم عقل و شور رو بذاری کنار هم، این دوتا میک سنس نمیکنه. یعنی حتی اگه بری بعدم برگردی باز بیشتر میک سنس میکنه و من چپترمو بستم. ببین من اکوار شدنی که برای خیلیا موفقیت برای من نیست، گرفتن اینوستمنت که برای خیلیا کانگرچولیشن داره نیست، چون واقعا اینا رو در عمل تو وقتی اینوست میگیری در حقیقت داری دت برای شرکت درست میکنی. این کجاش تشویق داره مثلا؟ حالا آره درسته که معنیش ولیدیشن از گروثته، از رشدته، آره. میدونیم. نه منم اصلا افتخار نیست اینوست گرفتن، افتخار. اکوزیشن بیسیکلی از ا فیل، یعنی تو نتونستی کمپانی تو به ویژن اون که می‌خواستی برسونی مجبور شدی بدی بره. حالا دوباره آره معنیش اینه که شاید با ریسورس یک کمپانی دیگه، یعنی هر دو حالت رو میتونی نگاه کنی. ولی منظورم اینه که ببین زندگی نبرده نباخته و نه درسته و نه غلطه. میدونی من به نظرم تازه آی پی او هم بکنی موفق نیستی، یعنی از اون ورشم یعنی سوات خب آی پی او کردی، حالا بعد سعی کنی شیر استاکتو بالا نگه داری. آره. یعنی نه هیچ وقت آدم به موفقیت میرسه، نه هیچ وقت به شکست میرسه، همینجوری داری و به نظر من این رپ خیلی جالبیه که واقعا اصلا به زندگی من احساس می‌کنم اونایی که دارن خیلی اذیت میشن تو زندگی اینه که خیلی زندگی رو برد و باختی میبینن، خیلی درست و غلطی میبینن. اینی که آیا برم درسته آیا بمونم غلطه. ببین هیچ چی نیست، فقط دنیا یه سری کانسیکوئنس هم نه بده نه خوبه. آقا دستتو بکنی تو آب جوش دستت میسوزه، دستو بکنی تو آب سرد دستت یخ میزنه، دست کانسیکوئنس. میدونی نه درسته نه بده، نه خوبه نه غلطه. هر کاری دوست داری بکن. به نظر من اینی که همون حرفی که خودت تو توییت هم زدی، اتفاقا من با حرفت خیلی موافقم. من اصلا واقعا یه جوری اون حرفه حتی توی ذهنم هم هست که هپینس همین دنیایی که میبینی ماینس اکسپکتیشن هایی که از دنیا داریه. اصلا این حرف دایلی لاماس هستن فکر میکنم، میدونی، یا حرف گاندیه. آره مال یکی دیگه است، واقعیت منهای اکسپکتیشن. آره و واقعا به نظر من اگه من اتفاقا شاید این قرار رو دارم میزنم، ولی من اگه میتونم اپریت کنم مغز من اینجوری داره اپریت میکنه که خیلی اذیتم نمیشم. اتفاقا من این پادکست ها رو اینقدر ریلکس میسازم به خاطر اینکه اکسپکتیشن از بازخوردش ندارم. میدونی منظورم چیه؟ وگرنه اگه میترسم که وای من اگه این حرفو میزدم بقیه چی میگفتن، اگه اینجوری بود چی میگفتن. میدونی واسه این منم دیگه الان یاد گرفتم که آقا پرس ریکورد اند گو. میدونی حالا چه تو پادکست، چه تو استارتاپ، چه تو هر کاری که میخوای بکنی ماینس اکسپکتیشن. واقعا از ریحون و از هیچ کنه ترجمه ناراحت نیستم به خاطر اینکه واقعا به خاطر آوتکام من کاری نکردم. میدونی دقیقاً. مرسی که وقت گذاشتی، منم خیلی کیف کردم از صحبت کردم باهات. دمت گرم. ببین ولی باهات حرف زیاد داریم دیگه. ببینم این با این کاری که کردیم یه راهی باز می‌کنی من دستم به بچه‌های ایران برسه. آره مرسی از شنوتو. دمش گرم. برین
پادکست ها رو نگاه کنین و آره صحبت میکنیم در مورد اینکه به افراد دیگه بخوان پادکست بیان تو پادکستت. آره خیلی عالی میشه. دمت گرم حمیدرضا، تو رو به خدای بزرگ میسپارم و اینکه حتما بازم اگه شد با هم بازم صحبت بکنیم. منم خیلی حال کردم، هنوز احساس میکنم. به محسن سلام برسون. آره شما یه سری تو ایران شبیه رفسنجانین دیدی، مثلا اینایی که یه سری راز اسرار دارن باید ازشون بکشی بیرون ببینی چه اتفاقایی افتاد. هیچ رازی من ندارم. بذار ببینیم آخه ولی شما خوب من احساس میکنم محسن آره محسن. ببین من همیشه under the radar بودم، یعنی محسن همیشه مثلا نفر اولی بود، من اون پشت مثل من بیزمارکم. میدونی بیزمارکو میشناختی چیز حالا ولی آره بعد محسن هم باید کلید بندازیم بازش بکنیم. آره محسن خیلی حرفا نزد، بعد بیشتر دفعه بعد گیرش بیار. آره قشنگ محسن هم آخه میدونی دیگه این برای بچه‌ها خیلی سیاستمدارن، میدونی یعنی میدونن چیو بگن کجا بگن کی بگن. حالا شغلشون میکنن. باش یه ذره بعد چیزش بکنی، یه ذره مثلا آره بعد روشنش کنم. آفرین. آره روشنش کنم. آره باشه اوکی دمت گرم. باشه دوباره با صحبت میکنم. ببینمت. متشکرم. قربانت. فعلا خداحافظ.